سوخت کمتر سوستر ده و در بدخشان هم کمتر سوستر. به فکر من در همین دوشنبه بعد در ولایت ختلان کمتر نوبروبره. این خیلی ایزنها کمتر بستر تیم مرتو. در دوشنبه و در ولایت ختلان به فکر من نمیتوانند خودشون انتخاب کنند کار کنند یا خانه داشتند یا چه خیلی لباس پوشند یا اساسا در همین دو چیز کار کردن خیلی لباس وایم نیست مهم هم نیست کار کردن یا خانه داشتن. مثلا اولی من خانواده شف وای و چسنا خانواده شف اولی من چی بگوید گفتش خب میگم من گپی همه میکنم لیکن یکم با خطا نکرد همه اولی я уважаю ее как женщину. شما هم راضی هستید؟ البته ما وای نمیدونم یکم گپی نوحق گپ زدگی نیست چی گفته باش همه گپش حقه. با فکر من که خیال میکنم هر دوش یک نیستن برای که من شخصا من رفتم عریضه نوشتم هیچ چاره ندیدن اگر حقوق زن و مرد برابر میشید یگان چاره بینی میکردن منم شهروند تاجیکستانم یکی چاره ندیدن ما کجا مراجعت کردم دیگه نمیدونم توکل شد دیگه به خداوند کردم خدا خودش من شما در خداوند سپردم گفتم مدلا اومدم یگان سخن نکردم دیگه گفتم مایل اما عریضه ندیدن توکلتون به خدا دیگه نرفتم. ایت زیاده در مرد زن ایمو بهترین این کارو همین روبارات دولت ما برای زن هم شرایط دادگیه که در نظر در یگان جایی خیلی نیسته. خواهش خودم که جای رو باشه که جای خواهش باشه با خواهش خودم میروم. خواهش شما یا خواهش خودم خاطر با اجازت من بیرون نیستم. شاید باشه برای که طبق قانون نوی حکومت همه بررسی شدن مسئله همه خیلی است به فکرم. روبار نیست کجا تاجیکستان. که مردکا و وینده بالاتره نسبت زنوده. همه طرفه باید به حقوق مرد و زن باید برابر باشد و لیکن حاضر با فکرم همه چیز رعایت نمیکنن بسیار جدا. بعضا هستن که من مثال دختری شما یا دختری ما وقتی که خدا شبیه میبینم میگم که من همه باشه با اینوباد میگیرم مثال چیز خواهش و یکی دارد مثلا من یک دخترچه داشتم ده عموما دیگرش پسر هستم همین وعده دادن وفا نکردن وعده شما بردن دختری ما خواندگی به 4 سال مد کالج تموم کرده بود و کالجی طبیعه و چیزی شعبه عمومی بود همین کار بنمودن حوض بیچاره در یک قشلاق دهقانی کرده است باور کنید همین خیلی علم آوره با وی آدم یک طرفش خیش و تبار ما از زمینش از بعضی مردها از بعضی آدمایی که مثال نمیفهمن دختر ناپسندی میکنه یا کلینشون روحی درست به نشون نمیدین ما از این اویله ها ویم دیگه نارضاییم باید که حقوق زن و مرد یا که هم کلین هم رنگی هم فرزند خودشون وای کنن حساب کنن دختری خودشون حساب کنن